تصور کنید که وارد یه اتاقی میشید که پر از آدم‌هایی با ماسک‌های مختلفه. بعضیاشون لبخند میزنن و بعضیاشون هم اخم کردن. اما هیچ کدومشون چهره واقعی خودشون رو نشون نمیدن. حالا خودتون رو تصور کنید که بدون هیچ ماسک یا نقابی وارد اتاق میشید. بدون هیچ گونه فریبی، تظاهری یا تمایلی برای دستکاری احساسات بقیه. فکر میکنید که چقدر میتونید دووم بیارید؟ یا چقدر طول میکشه که دیگران شما رو ساده‌لوح، ضعیف یا حتی احمق ندونن؟ دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال موفقیتی به نام زندگی. ویدیوها حاصل تجربیات واقعی من در زندگی و همینطور تحقیقاتم در منابع معتبر خارجی هستم. پس اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین ازتون دعوت میکنم دکمه ساب رو بزنید، زنگوله رو فشار بدید و از همراهان همیشگی کانال ما باشید. ویدیو رو با یه خلاصه ای از سرنوشت غم‌انگیز شاهزاده میشکین، قهرمان کتاب ابله از داستایوفسکی شروع میکنم. مردی صاف و پاک، درستکار، با قلبی روشن و مهربانی بیپایان که به خاطر این ویژگی ها از طرف جامعه خودش طرد میشه و مورد طعنه و تمسخر قرار میگیره. یک شاهکار ادبی که بازتابی هستش از ذات انسانی که هنوز هم از قرن 19 تا همین الان همچنان اون واقعیت تلخ و دردناک خودش رو حفظ کرد. اما آیا تا حالا به این فکر کردین که واقعا چرا آدم‌های خوب توی این دنیا بیشتر از بقیه به مشکل برمیخورن؟ یا چرا صداقت به جای احترام، تمسخر و طعنه بقیه رو به همراه داره؟ آیا اصلا به نظر شما خوب بودن ارزش این همه آزار دیدن رو در زندگی داره؟ برای اینکه ببینیم واقعا چرا خوبی از نظر جامعه با حماقت بیشتر اوقات اشتباه گرفته میشه، اول باید ببینیم که اصلا از نظر جامعه چه چیزی واقعا ارزشمنده. آیا خود شما واقعا خوبی، درستکاری، صداقت و مهربانی رو ارزشمند و مهم میدونید؟ یا فقط تا زمانی که این ویژگی ها برای شما ضرری نداشته باشن با اونها پایبند هستید؟ واقعا میتونید با خودتون تو این زمینه صادق باشید؟ آیا شما انسانی هستید که واقعا به خوبی، پاکی، صداقت و درستکاری پایبندید یا فقط تا زمانی که اینها به ضرر شما نباشن به اونها پایبندید؟ به اخلاقیات پایبند هستید؟ به تاریخ که نگاه میکنیم میبینیم بیشتر کسانی که در طول تاریخ به قدرت رسیدن لزوماً آدمهای خوبی نبودن. آدمهایی بودن که بلد بودن چطور روابط انسانی رو مدیریت کنن. بلد بودن که کی خوب باشن و کی بی‌رحم. و مهمتر از همه این که کی و چه زمانی خودشون رو پشت یک نقاب مخفی کنن. نیکولو ماکیاولی در کتاب شهریارش می نویسه که یک رهبر باید همیشه آماده باشه که کی بی‌رحم باشه. چون دنیا به خوبی پاداش نمیده، دنیا براش نتیجه مهمه. و در جامعه‌ای که واقعا بر پایه منفعت طلبی و رقابت بنا شده، انسان‌های خوب بیشتر از همه آسیب پذیر هستند. و همین اصلی ترین دلیلیه که در طول تاریخ و حتی همین الان آدم‌های خوب، مهربان و صادق بیشتر و بیشتر
خیانت دیدن، بیشتر و بیشتر دچار فریب از طرف اطرافیانشون شدن و آسیب دیدن. برای خودتون تا حالا پیش نیومده که در زندگی احساس ساده‌لوح بودن بکنید؟ چون از سمت کسی که اعتماد کامل بهش داشتین ضربه بخورین. پیش نیومده؟ البته یه بعد دیگه هم داره این قضیه. بعدی که داستایوفسکی در کتابش با سرگذشت شاهزاده مشکین خیلی اون رو بولد و برجسته نشون میده. داستایوفسکی فقط شاهزاده مشکین رو نماد یه قربانی نمیدونه. نماد شخصی میبینه که جامعه رو به چالش میکشه. کسانی رو که نمیتونستن اون رو به درستی درک کنن. اون با حضور صادقانه خودش دورویی‌ها و دروغ‌ها رو برملا میکنه و با مهربانی بیش از اندازه و بیپایانش خودخواهی رو در بقیه به چالش میکشه. و دقیقاً به همین دلیل هستش که به جای اینکه از طرف جامعهش پذیرفته بشه بیشتر از سمت اونها طرد میشه. اما چرا واقعاً همیشه خوبی با رنج همراهه؟ چرا کسانی که بیشتر از همه تلاش میکنن که خوبی، مهربانی و عشق رو به یاد بیارن و بهش پایبند باشن بیشتر آسیب میبینن از طرف مردم؟ چه چیزی واقعاً باعث ناراحتی و رنج مردم این وسط؟ و اینجا هستش که روانشناسا از یه پدیده به اسم ناهماهنگی شناختی اسم میبرن. ناهماهنگی شناختی یعنی زمانی که رفتار ما با باورهای ما در تناقضه، همسو نیستن. زمانی که رفتار ما با باورهای ما در تناقضه، همون عذاب وجدان. یعنی ما رفتاری رو میکنیم که باور داریم اون رفتار اشتباهه، اما به هر دلیلی احساس میکنیم مجبوریم که اون رفتار رو انجام بدیم. ناهماهنگی شناختی. وقتی که آدم‌ها با یه شخصی مثل میشکین روبرو میشن، مجبور میشن که به خود واقعیشون نگاه کنن. شاید اونا هنوز واقعا صداقت، پاکی، درستی و مهربونی رو ارزشمند میدونن. اما چون نمیتونن اونها رو در خودشون انجام بدن، چون نمیتونن برای خودشون اجرا کنن، نمیتونن این حقیقت رو بپذیرن، پس سعی میکنن شخصی که این حقیقت رو به اونا نشون داده از خودشون دور کنن. و این دقیقاً دلیل نارضایتی مردم از خوبی دیگرانه. اونها باور دارن که خوبی خوبه، اما چون نمیتونن اون خوب بودن رو ارائه بدن و این حقیقت رو بپذیرن، میان اصلا کسی که این حقیقت رو بهشون نشون میده طردش میکنن، دورش میکنن تا خودشون به آرامش درونی برسن. دیگه کسی نباشه که بهشون یادآوری کنه چه چیزی درسته و چه چیزی اشتباهه. اون عذاب وجدان رو نداشته باشن. و حالا میرسیم به یه سوال خیلی مهمتر که اول ویدیو هم پرسیدم ازتون. آیا این خوب بودنه ارزش این همه رنج رو داره؟ ارزش این همه طرد شدن رو از طرف جامعه داره؟ واقعا شما فکر میکنین این خوب بودنه ارزشش رو داره؟ داستایوفسکی معتقد هستش که ارزش خوب بودن اصلا به واکنش دنیا بستگی نداره. یعنی اگر شما خوب هستید قرار نیستش که همیشه موفق باشید، همیشه خوشحال باشید، همیشه از طرف بقیه پذیرفته بشید یا اونها شما رو دوست داشته باشن. خوب بودن به خاطر خود خوب بودنه که ارزشمنده، نه به خاطر واکنش بقیه. و به نظر من واقعا خوبی خوبه، چون ارزشش رو داره، چون وقتی که رد میشه تأثیر خودش رو میذاره، حتی اگر زمانی بقیه اون رو درک نکنن، اما باز هم به مرور تأثیر خودش رو میذاره و اونا میفهمن که این خوبی بوده، هرچند که اون زمان قبولش نکنن و فردی که این خوبی رو هم کرده قبول نکنن، اما ارزشمنده چون تأثیر خودش رو بر افراد و بر دنیا میذاره. خوب بودن
زمانی ارزشمنده که برای تاثیرگذاری روی آدم‌ها استفاده بشه. هرچند که به قیمت طرد شدن یا تنها موندن باشه. نه زمانی که به نفعمونه. و به نظرم اگر شما آدمی بودید که تا اینجای ویدیو نشستید و به این موضوع علاقه‌مند بودین و نگاهش کردین، دیدن ویدیوی قبلی براتون خالی از لطف نیست. جایی که در اون صحبت از توهم بزرگی به اسم اخلاق و پایبندی به اخلاقیات شده. مثل همیشه خوشحال میشم که نظراتتون رو با من و بقیه دوستان در مورد ویدیوها در کامنت ها به اشتراک بگذارید.